نام یاد خدای مهربان. سلام عرض ادب خدمت همه شما دوستان عزیز. امید که جور صحتمند و سر حال باشین. خب عنوان داریم نام جدول لوگاریتمی. ببینید که می جدول لوگاریتمی چه استفاده داره. میگه از جدول لوگاریتمی برای دریافت نمودن لوگاریتم های اعداد با قاعده ده استفاده میشه. یعنی دوستان عزیز منظور از این است که ما شما میتونیم لوگاریتم اعداد را با قاعده های ده دریافت کنیم. یعنی لوگاریتم همون اعداد را پیدا میتونیم از روی جدول لوگاریتمی که قاعده شون عدد ده باشه. خلاص. این حالی قبل از اینکه ما شما بریم روی خود جدول لوگاریتمی موضوعات را بحث بکنیم، یک بحث دیگه است به نام روش علمی نویسی اعداد. این حال دوستان عزیز همین خود روش علمی نویسی اعداد را در قسمت ریاضی ابتدایی در طاقت خوب زیاد درس خوندیم و ایره درس دادیم، ولی باز هم اینجا یک دفعه مرور میکنیم که در خود جدول لوگاریتمی استفاده خود داره. یعنی وقتی ما شما میخوایم که لوگاریتم اعداد پیدا بکنیم، این روش علمی نویسی اعداد کاربرد داره. از این خاطر ما یک دفعه بسیار هم به شکل مختصر مرور میکنیم میره. خب قبل از اینکه بریم روی خود روش علمی نویسی اعداد، ما خود عدد علمی رو باید بشناسیم. میگه عدد a ضرب 10 به توان n را به نام عدد علمی یاد میکنه. ببینید اینمی خود عدد a ضرب 10 به توان n را به نام عدد علمی. این دوستان عزیز بعد نام عدد علمی یاد میکنه. دینمیزی عدد علمی دوستان عزیز دو تا شرط هست. شرطش چیه؟ شرط اول است که ضریب 10 به توان n اینمی که a است باید کوچک از عدد 10 باشد، بزرگ و مساوی از 1. متوجه دیگه. در خود عدد علمی ضریب 10 به توان n باید یک عدد کوچک از 10 و بزرگ از 1 باشد. یعنی یک دونه عدد یک رقمی باشد ضریب شد. متوجه وقتی که ما شما نوشته میکنیم عدد a کوچک از 10 و بزرگ و مساوی از 1، به این معنی که اما اعدادی چرا در نظر میگیره؟ اعداد یک رقمیه دیگه نه؟ از 1 تا به 10 کدام اعداد قرار داره؟ اعداد یک رقمی. به شرطی که خود دم شامل امروزی a شده نمیتونه. یعنی a عدد دو رقمی شده نمیتونه. یعنی ضریب 10 به توان n هیچ وقت در عدد علمی عدد دو رقمی شده نمیتونه. پس متوجه باشین یعنی شرط یعنی ضریب 10 به توان n از یاد شما نره. در قسمت بعدی که n است توان عدد 10، یعنی خود توان کسا شامل تمام اعداد حقیقی، یعنی تمام اعداد مثبت و منفی رو در خود گرفته میتواند. تمام اعداد مثبت و منفی نوشته میکنیم شامل در تمام اعداد حقیقی مثبت و اعداد حقیقی منفی، یعنی تمام اعداد مثبت و منفی رو در خود گرفته میتواند. خب یعنی در قسمت از این شرایط ازی و دوستای عزیز خود عدد علمی رو ما شما شناختیم. این حال بخوایم که همین اعداد را به شکل علمی بنویسیم چی کار میکنیم؟ برای نوشتن اعداد به شکل علمی دو حالت داریم دوستان. یک حالت اول که اعداد تام را بخوایم به شکل علمی بنویسیم و دو حالتی از این که است که اعداد اشاری را میخوایم به شکل علمی بنویسیم. متوجه این نکته باشین دو حالت است. یکی اعداد تام را میخوایم که به شکل علمی بنویسیم، اعداد صحیح که علامه اشاری نداره. و یکی دیگه میخوایم اعداد اشاری را به شکل علمی بنویسیم. خب اینال این اردو که است یک مقدار روش هایش متفاوت است. خب ببینید ما اول از خود اینمیزی اعداد تام شروع کنیم. میخوایم اعداد تام را به شکل علمی بنویسیم. خب وقتی مثلا ما یک مثال کار میکنیم، ببینید دوستان عزیز تمام موضوعاتی از این کلشان در قسمت ریاضی ابتدایی در درس طاقت تمام شده، بحث شده، ولی ما فقط یک مرور مختصر میکنیم. مثلا 23427 را میخوایم به شکل علمی نوشته کنیم. چیکار میکنیم دوستان عزیز؟ باید اینمی را به شکل a ضرب 10 به توان n تبدیل بکنیم نه؟ اینال ما شما وقتی بخوایم که همین عدد به شکل علمی تبدیل کنیم متوجه همیشه هستیم که اینمی ضریب 10 به توان n باید کوچک از 10 و بزرگ و مساوی از 1 باشه. خب چیکار میشه دوستان عزیز؟ باید ما شما اینمی ضریب 10 به توان n را یک عدد یک رقمی بسازیم. پس به خاطر از او که ضریب شه یک عدد یک رقمی بسازیم، علامه اشار را از سمت راست به سمت چپ انتقال میدیم. در اعداد تام هم کار میشه. علامه اشار از کجا انتقال میده؟ از سمت راست به سمت چپ انتقال میده. خب قانون داریم در روش علمی نویسی اعداد. اگر علامه اشار
از سمت راست به سمت چپ انتقال کرده نه، ما نوشتم اینجا راست اینی چپ. اگر علامه اشار از سمت راست به سمت چپ انتقال کرد، توان این میزی عدد ده یک عدد مثبت می باشه. توانش یک عدد چیه؟ یک عدد با علامه مثبت. خب این حالی ما شما چیکار می‌کنیم؟ اینی خود دوستان در خود کسری اشار ما شما خوانده بودیم که اینی عدد تام را میتونیم به شکل کسری بنویسیم، به شکل اشار البته. خب بعد از عدد تام یک دونه علامه اشار یک دونه صفر اگر علاوه کنیم هیچ تغییرات روی خود عدد تام به وجود نمیاد. فقط اصل گپ اینجاست که ما شما هم خود علامه اشار را تشخیص بدیم که چند خانه طرف چپ انتقال کرده. این حالی ای به یک خانه، دو خانه، سه خانه، چهار خانه. خب ما شما تا زمانی خانه اشاره انتقال میدیم که ضریب ده بتوانین یک دونه عدد یک رقمی شود. اینجا خود دو یک دونه عدد یک رقمیه. پس این دو کسا به حیث ضریب ده بتوانین قرار میگیره 2 اشاریه. باز علامه اشاره در بینشون میمونه. این دیگرها رو بعد از علامه اشاره نوشتم. یعنی علامه اشاره تا اینی قسمت انتقال یافته خلاص. 34 27 ضرب 10 بتوانین. سعی کنین اینا توان در ما شما چطور پیدا میکنیم. چند خانه اشاره انتقال کرده از سمت راست به سمت چپ؟ 1 2 3 4 خانه انتقال کرد. پس توان ده 4 میشه. ولی با علامه مثبت. چرا با علامه مثبت؟ به خاطری که یه عدد تامه. علامه اشار قانونش است که از سمت راست اگر به سمت چپ انتقال کرد توان عدد ده مثبت میشه. امضی خاطر مثبت گرفتیم. خلاص انتقال کرده است. مثال بعدی را در نظر بگیریم. اگر داشته باشیم که 34 از خب 347 347 ضرب 10 به توان 14. متوجه باشین از این قسم سوالا میاد. این حال 10 به توان 14 خود ضریب دوست عزیز اسم کاری نداره برای ما شما. 10 به توان 14 این نشان میده دوست عزیز که اینمی عدد 347 14 دونه صفر دیگه در سمت راست خود داره. ما در کار نداریم. میخوایم که به شکل علمی بنویسیم. این ولی اینجا برای فعلا این باشه دوست عزیز. داخل باز کار میمونه. کاربرد خود داخل داره. این حال ما فقط علمی خود عدد قسمت تام را میخوایم به شکل علمی تبدیل کنیم. خانه اشاری را انتقال میدیم. یک خانه، دو خانه. تا زمانی گفتیم خانه اشاری انتقال میدیم که اموز ضریب 10 به توان n یک دانه عدد یک رقمی میشه. n یک دانه عدد یک رقمی شد. پس اینجا خانه اشاری n در این قسمت میاد. نوشتم 3.47 ضرب 10 به توان 14. چی با مزرعه دوست عزیز؟ این حال 10 به توان 14 خب چی باشه؟ اول توان د علمی را می‌نویسیم خلاص. چند خانه علامه اشار انتقال کرد؟ 1 2. پس توان عدد ده مثبت 2 میشه. این حال این 10 به توان 14 نوشتم. 10 به توان 14 خودش باشه خلاص. این حال دوستان بر اساس قانون طاقت میفهمیم قاعده و برابر از قاعده برابری که توان رو با هم دیگر جمع میکنیم. این میشه 3.47 ضرب 10 به توان 16. این دوستان عزیز این سوال حل شد. متوجه این نکات باشید. این حال میریم بحث میگیریم روی خود اشار. اعداد اشار چه قسم بستن انتقال بکنیم. در قسمت اشار دوستان عزیز دو حالت داره. اگر علامه اشاری از سمت چپ سکنین از سمت چپ رفت به سمت راست انتقال کنه. از سمت چپ به سمت چی انتقال کرد؟ به سمت راست. متوجه باشین. علامه نمیزی ده توان ده یک عددی منفی میشه. یک عددی منفی میشه. این نوشته میکنم 10 که است توانش یک عددی منفیه. و اگر امی علامه اشار از سمت راست به سمت چپ انتقال بکنه سکنین از سمت راست بگیره به سمت چپ انتقال بکنه در اون صورت اینمی عدد 10 که است توانش یک دانه عدد با یک دانه عدد مثبته. اینمی 10 به توان یک عدد مثبت تبدیل میشه و اگر علامه اشار از سمت چپ به راست انتقال کرد 10 به توان یک دانه عدد منفی تبدیل میشه. پس متوجه این نکته باشین. راست به چپ توان عدد ده مثبت، چپ به راست توان عدد ده منفی. این نکته خلاصیش است. مثلا ما شما داشته باشیم مثال 1.26 خب با مزرعه 126.72 میخوایم این عدد به شکل علمی بنویسیم. میبینیم که خودش عدد اشاریه. خب چیکار کنیم دوستان عزیز؟ اینی بار باشه. اینالی علامه اشار ببینیم که از کدام سمت به کدام سمت انتقال میکنه. خب سعی کنید یه سمت راست انتقال میکنه دیگه. یک خانه اشار دو خانه اشار خلاص. این اومد 1.26.72 ضرب 10 به توان. اینالی وقتی که ما میخوایم توان در رو نوشته کنیم باید در خود عدد اشار متوجه باشیم.
که از کدام سمت به کدام سمت انتقال کرده. ببینید که از سمت راست به سمت چپ انتقال کرده. یعنی گفتیم اگر از راست به چپ انتقال کرد توان ده یک عدد چیه؟ مثبت. چند خانه انتقال کرده؟ 2 خانه. پس توان از شد مثبت 2. یعنی تبدیل شد. مثال 2 اگر داشته باشیم 0.003 بخوایم یک عدد به شکل بنویسیم، یک عدد اشاره. خب چیکار می‌کنیم؟ اینا علامه اشار متوجه باشیم که در کدام سمت انتقال مونه، از کدام سمت به کدام سمت انتقال مونه. حالا سعی کنین علامه اشار اینجا دیگه در سمت راست انتقال مونه دیگه، امکان نداره که به سمت چپ ایسو هرچی به دیگه صفر بالا نداره دیگه، پس به سمت راست انتقال مونه. خب چند خانه؟ یک خانه، 2 خانه، 3 خانه. اینا دوستان متوجه باشیم که تا جایی رسیدیم که ضریبی یعنی زیده به توانین یک دانه عدد یک رقمی شد. 3 خودش یک دانه عدد دادیم 3.3 ضرب 10 به توانین. این حال متوجه باشیم که اینمی خود علامه اشار از کدام سمت به کدام سمت انتقال کرده. سعی کن از سمت چپ به سمت راست. این اگر از سمت چپ به راست انتقال کرد یعنی 10 کسه با یک دانه توان منفی روبرو میشه. توان منفی. چند خانه انتقال کرده؟ 1 خانه، 2 خانه، 3 خانه. پس 10 به توان منفی 3 نوشته میشه. این متوجه باشین دوستان که این خیلی رابطه مهم است. خلاص اینی بود در قسمتی از این دوستان عزیز. و یک نکته رو متوجه باشین که ما شما در خود بحث تا قدم گفتیم که ما چرا اصلا همین روش علمی نویسی اعداد میخونیم. به خاطر چی؟ دلیلش چیست؟ چرا می کار میکنیم؟ چرا ما شما همین اعداد به شکل علمی مینویسیم؟ به خاطر راحتی و آسانی کار خود انجام میدیم دوستان عزیز. به خاطر از اینکه اعداد خیلی بزرگ را بتونیم به شکل بسیار کوتاه بنویسیم، از این روش استفاده کنیم. یک دوم دیگه کاربرد دیگه شایع است دوستان عزیز که بتوانیم اعدادی که بسیار کوچک است در محاسبات استفاده کردنش خیلی مشکله، او رو بتونیم به شکل علمی و به شکل کوتاه‌تر بنویسیم و بعدا استفاده بکنیم که خیلی برای ما و شما اهمیت داره همین روش علمی نویسی اعداد. دلیلش علمیه که برای تبدیل نمودن یا برای استفاده اعداد بسیار بزرگ و بسیار کوچک در محاسبات از این روش استفاده میکنیم که اگر ما شما اعداد بسیار بزرگ در محاسبه بیاریم دوستان عزیز خیلی حاصلش بر جنجال پیدا میشه. یعنی محاسبه نمودن از اعداد بسیار بزرگ مشکله برای ما شما. و همچنین در مقابلش اعداد کوچک اگر بیاریم در محاسبه بسیار مشکل است برای ما شما محاسبه نمودن از او خاطر مییم از روش علمی نویسی برای تبدیل نمودن اعداد بسیار بزرگ و بسیار کوچک به شکل علمی استفاده میکنیم. اینی بود در قسمتی از این حال میریم روی خود بحثی جدول لوگاریتم. خب ببینین حال ما شما میریم روی خود محاسبه لوگاریتم اعداد بحث میکنیم. مثلا ما شما داریم لوگاریتم x به قاعده 10. میخوایم که یعنی لوگاریتم همین عدد x که به قاعده 10 است محاسبه کنیم، دریافت کنیم که لوگاریتمش چند میشه. خب دوستا یعنی خود لوگاریتم x به قاعده 10 روش حلش است که میگه که یعنی خود عدد لوگاریتمی با 2 قسمت تبدیل میشه. یک قسمتی دو قسمت تبدیل میشه. متوجه باشید وقتی که ما شما این لوگاریتم x به قاعده 10 را محاسبه میکنیم حاصل از این 2 قسمت داره. یعنی حاصل لوگاریتم همیشه دو حالت داره یا 2 قسمت داره. یعنی نوشتم حاصل لوگاریتم یعنی خود حاصل لوگاریتم 2 قسمت داره دوستان که یک قسمت از این به نام مشخصه یا کرکتریستیک میگن. نوشتم کرکتریستیک و یا به نام مشخصه لوگاریتم یاد میکنن و یک قسمت دیگر لوگاریتم به نام مانتیس لوگاریتم یاد میکنن. خب مانتیس دوستان امو قیمت عددی خود لوگاریتم به نام مانتیس یاد میکنن. متوجه باشین که مانتیس که است همیشه قسمت لوگاریتمیه و مشخصه همیشه قسمت اعداد تامی لوگاریتم. این حالی متوجه باشید دوستان عزیز وقتی که ما شما میخوایم که همین لوگاریتم x به قاعده 10 را محاسبه بکنیم اول میریم خود این عدد لوگاریتمی را به شکل علمی باید بنویسیم. بعد از او وقتی که به شکل علمی نوشته کردیم یه حالت ضرب به خود میگیره. از قانون لوگاریتم میفهمیم که ضرب لوگاریتم ها به حاصل جمع لوگاریتم ها تبدیل میشه. بعد از اون ما شما میتونیم که مشخصه یا کرکتریستیک لوگاریتم محاسبه کنیم و در قسمت بعدش مانتیس میتونیم محاسبه کنیم. این حالی متوجه باشید.
خب اول لوگاریتم x با قاعده در میگیریم، این خود x را به شکل علمی می نویسیم. این مساوی میشه با لوگاریتم a ضرب 10 به توان n به قاعده عددی 10. حالا دیگه ما شما قاعده در را نوشته نمیکنیم. خب از اول هم گفتیم دوستان که معمولا قاعده در را نوشته نمیکنن و هر جای قاعده لوگاریتم نوشته نبود تو بفهم که قاعدهش 10. این حال ما شما دوستان میفهمیم که بر اساس ضرب در جمع تبدیل میشه. لوگاریتم a به قاعده 10 جمع لوگاریتم 10 به توان n. این حال از اینه که ما حساب بکنیم این توان می ضریب قرار میگیره، پس این میشه لوگاریتم به قاعده لوگاریتم a به قاعده 10 جمع n دانه لوگاریتم 10 به قاعده 10. این حال ما از قوانین لوگاریتم میفهمیم که لوگاریتم 10 به قاعده 10 حاصلش میشه 1. پس نتیجه لوگاریتم a به قاعده 10 جمع n ضرب 1 میشه n. این دوستان ما شما پیشتر هم گفته بودیم کرکتریستیک قسمت تام عدد لوگاریتمیه و خود مانتیس که است قسمت لوگاریتمیش است که یعنی قسمت لوگاریتمی خود یک لوگاریتم از خود جدول لوگاریتمی پیدا میشه، ولی مانتیسش بسیار ساده و آسان از تبدیل نمودن عدد لوگاریتمی به شکل علمی پیدا میشه. خب متوجه باشین اینی را به نام اینی قسمتش به نام کرکتریستیک میگن، به نام کرکتریستیک یا مشخصه لوگاریتم است که از یادتون نره و اینی قسمت لوگاریتمیش را به نام مانتیس یاد میکنن. متوجه باشین دوستان عزیز که اینی خود فرم استاندارد لوگاریتمی دا چی لوگاریتمی a با قاعده دا جمع عدد n سوال فرم کنکور بوده. این خود شکل استاندارد از این است دوستان، سوال فرم بوده، سوال کنکور، خود سوال کنکور بوده. متوجه باشین. خوب اینی رو برای شما به این شکل ثبوت کردیم تا برای شما ذهن نشین شه و از یادتون نره تا که سوال فرم کنکور بتونین حل کنین با دقت. خب اینال دوستان عزیز ما شما میریم مثال کار میکنیم تا که خوبتر فهمیده شود. مثلا مثال اول گفتن لوگاریتمی عدد 34.72 در کنکور از ما شما میگیم لوگاریتم 348 را با قاعده در پیدا بکنیم. خب متوجه باشید دوستان که این مانتیس لوگاریتم از ما شما نمیخواد. همیشه که میخواد زیادتر در کنکور اکثر وقتا ما کرکتریستیک یا مشخصه لوگاریتم میخواد. پس ما باید بخوایم کرکتریستیک را پیدا کنیم از یک دونه لوگاریتم. همیشه عدد تحت لوگاریتم را گفتیم به چی تبدیل میکنیم؟ به شکل علمی. اینا رو میریم به شکل علمی نمیشه. میشه لوگاریتم 344 نوشتم 3.48 ضرب در 10 به توان چند خانه انتقال کردن؟ یک خانه دو خانه، پس 10 به توان 2. قبول دیگه نه؟ خلاص. حالا دوستان عزیز این لوگاریتم حاصل ضرب به حاصل جمع تبدیل میشه. میشه لوگاریتم 3.48 جمع لوگاریتم 10 به توان 2. این قسمتش خب به نام مانتیس یاد میشه. ما از این کار نداریم، برای فعلا از ما شما مشخصه این سوال خواسته یا کرکتریستیک شده. اینا میریم خودی این زیرا چیکار میکنیم؟ محاسبه میکنیم. یعنی لوگاریتم 10 به توان 2 مساوی است با 2 دانه لوگاریتم 10 به قاعده 10. متوجه دوستان عزیز از این قسمت که یعنی توان می به حیث ضریب قرار میگیره. خب چی کار میشه؟ 2 ضرب 10. خب لوگاریتم 10 به قاعده 10 1 2 ضرب 1 2. این دوستان اینی شد چی مشخصه شه. مشخصه یا کرکتریستیک لوگاریتم. خب مثال دوم لوگاریتم 3.76 گفته تو مشخصه نزی لوگاریتم پیدا بکن. سعی کنیم چیکار میکنیم؟ بازم میریم عدد به شکل علمی مینویسیم. خب با معذرت دوستان ای 32.76 بوده. خب اینال 32.76 به شکل علمی مینویسیم. میشه 3.276 ضرب در 10 به توان. سعی کنیم ما اعداد چی گرفتیم؟ اشاری را به علمی نوشته کردیم. ببینید که همین علامه اشار از کدام سمت به کدام سمت انتقال کرده. می‌بینیم که از سمت راست به سمت چپ انتقال کرده، پس توان 10 مثبت است. چند خانه انتقال کرده؟ یک خانه، پس توان از این میشه 1. اینال این را ما حساب می‌کنیم از قوانین لوگاریتم که حاصل ضرب به حاصل جمع تبدیل میشه. میشه لوگاریتم 3.276 ضرب در 10 به توان چی؟ جمع لوگاریتم 10 به توان 1. اینال اون توان کسه یک خانه اسمه چی؟ توان کسه ضریب بشه دوستان عزیز. عالی میشه لوگاریتم 3.2 چی 2.76
جمع عدد یک، چون این لوگاریتم یکی به ضریب قرار بگیره لوگاریتم ده به قاعده ده یک میشه. این شد دوستان در قسمت از این چی مشخصه یا کرکتریستیک. کرکتریستیک از این سوال بوده یک کرکتریستیک. این دوستان کرکتریستیک یا مشخصه و اینی قسمت لوگاریتمیش را به نام مانتیس یاد میکنه. پس متوجه باشین دوستان که اگر در سوال کنکور شما یک دانه لوگاریتم بیت گفتم مانتیس و مشخصش پیدا کنین، ما میتونیم به این زیر روش ساده و آسان. روش اصلیش اینمی دوستان عزیز، ولی یک مقدار نکات کنکوری در قسمت مانتیس وجود داره که برای شما حالا دوستان عزیز میگیم. ولی در نظر از ما بهتر است که همین روش پیش ببریم. به خاطر روش کار اصلی ما شما میاد هیچ وقت از یادتان نمیره، ولی او فرمول ها و او نکات کنکوری که برای شما میگه او از یادتان میره. شاید از صحنه امتحان در ذهنتان بیاد یا نبیاد. روش اصلی یکی یاد بگیرین دیگه اصلا کاری نداره برای شما. خب اینی بود در قسمت دریافت نمودن کرکتریستیک لوگاریتم. ولی اگر ما شما بخوایم مانتیس باز از روی جدول لوگاریتمی پیدا میشه دوستان عزیز. متوجه باشید. حالا میریم روی موضوعات بعدی دیگر میزنیم. خب ببینید دوستان در قسمت روش کنکوری برای دریافت نمودن کرکتریستیک. خب کرکتریستیک دوستان بفهمین که اگر روش کنکوری برای کرکتریستیک خیلی رابطه ساده و آسان است. بخوایم که از همین کرکتریستیک یا مشخصه لوگاریتم ها را از روش کنکوریش بدیس بیرون یک طریقه ساده و آسانه. خب بازم در قسمت کرکتریستیک لوگاریتم دوستان عزیز دو حالت داریم در روش کنکوریش. یکی اعداد تام و اعداد اعشاری داریم و در قسمت بعدیش که است کسری اشاره. ببینید در قسمت از این حالی کرکتریستیک اعداد تام و اعداد اعشاری که است یک رقم پیدا میشه و کرکتریستیک دیمزی کسری اشار که است دیگر رقم پیدا میشه. متوجه باشید. برای دریافت نمودن کرکتریستیک اعداد تام و اعداد اعشاری تعداد ارقام صحیح منفی عدد یک، یعنی از اعداد صحیح عدد یک کم کو هر چیزی که حاصل شد اونمو کرکتریستیک است. در قسمت کسر اشار اگر خواستی تو کرکتریستیکش پیدا کنی، کرکتریستیک کسر اشار مساوی میشه به تعداد صفرهای هر دو طرف خانه اشاری با یک علامه منفی. محاسبه کو که صفرهای هر دو طرف علامه اشاری چند دانه میشه، یک دانه علامه منفی رو درش ضرب کو هر چی که حاصل شد اونمو کرکتریستیک کسر اشار نشان میده. یک چیز دیگه متوجه باشین دوستان که خیلی کسا کسر اشاره با عدد اشاری فرق نمیتونن، مشکل دارن در قسمت تشخیص ازی. سعی کو دوست کسر اشاره همون کسری اشاری است که در قسمت صحیحش صفر باشه. مثلا 0.34 این خودش یک کسر اشاره. ولی اعداد اشاری همون یکی قسمت صحیحش یک دونه عدد تام باشه، یعنی مثلا 26.22. اینی خودش به نام کسری اشاره اینی عدد اشاره یا عدد اشاری. متوجه باشید که فرق کسر اشاره و عدد اشاری در اینجا است. کسر اشاری اونمیه که قسمت صحیحش صفر باشه، ولی در قسمت عدد اشاری او یکی دوست عزیز قسمت صحیحش یک دانه عدد تام باشه. خلاص این در قسمت ازی. اینالی ما شما با دو روش هم با روش اصلیش کار دوست عزیز هم برایش امکان کنید که هر دو روش شما بفهمید که کدامش برای شما خوبتر است. هر کدامش که برای شما خوب بود اونم روش شما پیش ببرین در کنکور. متوجه باشین. برای ما شما مثال میتونم گفته عدد لوگاریتمی 342 اینی خودش یک عدد تامه. میخوایم کرکتریستیک از این پیدا کنیم. کرکتریستیک عدد تام چه رقم پیدا میشد؟ مساوی میشد با تعداد ارقام صحیح منفی عدد یک. چند رقم صحیح داره؟ 1 2 3. پس این مساوی میشه با 3 منفی 1 برابر با 2. این دوست عزیز گفتیم تعداد ارقام صحیح منفی 1. این فرمول بلدیزی یک فرمول اگه فرض کنیم نوشته کنیم اینیه دوست عزیز. این دو پوینت داریم. این منفی 1. این دوست عزیز این که است تعداد ارقام صحیح نشون میده. این نوشتم تعداد ارقام درست، ارقام تام یا ارقام صحیح فرق نمیکنه. این منفی 1. چند رقم داشت اینجا؟ 3 منفی 1 میشه 2. یعنی کرکتریستیک یعنی مزید 2 شد. خود آسان تر است دوست عزیز. در کنکور خیلی برای ما شما وقت ما کم ضایع میشه، ولی به شرطی که در یادتان بمانه.
لوگاریتم 34.2 سعی کنین بازم از ما شما عدد اشاری داده این کسر اشار نیه عدد اشاریه عدد اشاری کرکتریستیکش مثل عددی تاموری پیدا میشه تعداد ارقام صحیحش منفی یک اینجا چند رقم صحیح داره دو رقم یا بعد از اشار خب ما شما رقم صحیح نمیگیم قبل از اشار چند رقم عدد داره اون ما عدد میگیم عدد صحیح خب چند رقم صحیح داره دو رقم پس دو یا منفی یک برابر با یک این کرکتریستیک ازی بوده یک مثال شماره 3 در نظر بگیرید داشته باشیم که لوگاریتم 34 72 6 7 اشاریه 3 3 3 مساوی به چند میشه بازم پیدا کردن از آسان دوستان عزیز چون یک عدد اشاریه مثل عدد تاموری پیدا میشه تعداد ارقام صحیح منفی عدد یک چند رقم صحیح وجود داره سعی کو حساب 1 2 3 4 5 پس 5 منفی عدد یک برابر میشه با 4 یعنی کرکتریستیکش 4 میشه مثال شماره 4 اگر داشته باشیم لوگاریتم 0.000002 اینا رو گفته اینی را تو پیدا بکن کرکتریستیکش را و دوستان عزیز متوجه باشیم که خوب دقت کنین این خودش یک کسری اشاره وقتی بخوایم کسری اشاره که پیدا کنیم کرکتریستیکش آسان بود دیگه گفتیم تعداد صفرهای او سمت خب تعداد صفرهای هر دو طرف علامه اشاری یعنی این طرف علامه اشاری صفرهایش شمار میشه او طرفی دیگه صفرهایش شمارش میشه یعنی در کل ما شما صفرهای هر دو طرفی خانه اشاری رو در نظر میگیریم حساب کنیم هر چندانه که شد با یک علامه منفی با یک علامه منفی مینویسیم هر چی حاصل شد اون کرکتریستیک شه خب چند رقم صفر است 1 2 3 4 5 دونه صفره اینجا خب بعد از علامه اشار 4 دونه ولی قبل از علامه اشار هم صفرش در نظر گرفته میشه حساب میشه 1 2 3 4 5 این میشه 5 ولی با یک علامه منفی 5 پس کرکتریستیک یعنی مزید دوستایز منفی میشه ایناله ما برایش علمی نوشتم برای شما خب برایش امو روش اصلیش دوستایز شماره 5 لوگاریتمی داشته باشیم 0.001 این رو بخوایم که کرکتریستیکش رو پیدا کنیم دوست عزیز از روش اصلیش این بود که اول امی عدد لوگاریتمی را به شکل علمی باید بنویسیم به شکل علمی که بنویسیم چند خانه انتقال کنه 1 2 3 1 خانه 2 خانه 3 خانه این میشه 1 ضرب 10 به توان چی 0.01 نه 0.002 خب این میشه 2 ضرب در 10 به توان سعی کنیم ببینیم که آیا امی علامه اشار از کدام سمت به کدام سمت انتقال کرده از سمت چپ به سمت راست انتقال کرده پس علامه توانیده منفی میشه منفی چند 1 خانه 2 خانه 3 خانه منفی 3 شد عالی از اینجا لوگاریتم میفهمم که به حاصل جمع تبدیل میشه لوگاریتم 2 جمع لوگاریتم 10 به توان منفی 3 این حال این مساوی میشه با لوگاریتم 2 خودش باشه یک مانتیسه جمع ببینید این قسمت لوگاریتمی یعنی منفی 3 که ضریب شد دوستید علامه اینزی جمع تبدیل میشه به منفی میشه منفی 3 دونه لوگاریتم 10 به قاعده 10 لوگاریتم 10 به قاعده 10 حاصلش 1 پس نتیجه این چی شد لوگاریتم 2 منفی عدد 3 این دوستید ما شما گفتیم قسمت تام همیشه به نام چی یاد منه با علامه کرکتریستیک لوگاریتم یا مشخصهش میگه دوستید مشخصه با کرکتریستیک یک چیز است ولی اینی دوستان به نام مانتیس یاد میشه و یک نکته از یاد ما شما نره دوستان در قسمت مانتیس برای شما میگیم مانتیس همیشه دوستان یعنی مانتیس نوشتم مانتیس همیشه دوستان یک عدد مثبت است چرا به خاطر که قسمت لوگاریتمیه ما شما در اولی لوگاریتم خوندیم گفتیم لوگاریتم برای اعداد منفی تعریف نشده لوگاریتم صرف تنها برای اعداد مثبت تعریف میشه از او خاطر چون مانتیس قسمت لوگاریتمیه از او خاطر هیچ وقت منفی شده نمیتونه اینی بود در قسمت روش های دریافت مانتیس چی در روش دریافت کرکتریستیک برای روش های کنکوری و برای روش اصلی نظر ما دوستان عزیز با اساس تجربه که ما دارم در قسمت کنکور شما باید روش اصلی زیر پیش ببریم چرا چون درست است یا یک مقدار خوب است وقت ما را کمتر ضایع میکنه کار ما آسان‌تر میشه ولی همیشه کلش نمیشه که در ذهن ما باشه کلش در ذهن ما شما بودن نمیتونه با در یک صورت میتونه که خیلی زیاد تمرین و سوال کار کرده باشیم هر روزه که بازی سر کار داشته باشیم باز میتونه ذهن ما باشه ولی روش اصلی که یک دفعه خوب دقت کنی با ثبوتش یاد داشته باشید دیگه اصلا این کاری نداره برای تو هم میتونی که از طریق از این مانتیس پیدا کنی هم مشخصه که برای تو دو جزء
جواب میده. سعی کن دو جزء برای تو جواب میده، همیشه متوجه باش. ولی در قسمت مانتیس دوستان عزیز، مانتیس میره از روی جدول لوگاریتمی پیدا میشه که او در کنکور نمیاد. خودی قسمت مانتیس از فقط به شکلی چی میاد؟ به شکل لوگاریتمی میاد. ما یک سوال نمونهش کار کنم دوستان عزیز از فرم است. گفته لوگاریتم a ضرب 10 به توان 4. گفته فقط تو مانتیس زیر پیدا کن. یعنی اینجا دوستان چیکار می‌کنیم؟ میگیم به شکل علمی است از جمع بزن. لوگاریتم a جمع 4. این دوستان ما گفتم اصلا مشخصیت کار نداشته. اصلا مشخصه از ما سوال نکرده. فقط در کنکور خواسته مانتیس. در جواب کنکور در چهار جوابش این لوگاریتم a بوده. پس اینی درست است. لوگاریتم در کنکور که همیشه لوگاریتمی قسمت لوگاریتمی را تو مانتیس بگیر. به نهایت سپاسگزار هستم از اینکه تا آخر ویدیو با ما بودین. موفق و پیروز باشین.